نام خداوند بخشنده مهربان. سلام عرض میکنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. دو تا نکته روانشناسی زندگی بسیار مهم که در خصوص موفقیت هم تو زندگی از نظر مالی هم در بازارهای مالی موثره. یک، هنر رها کردن. عزیزان دلم، زمانی که یک انسان در مسیر موفقیت خودش داره قدم میذاره، در یه دورانی فرض کنید مفلس فی امان الله بوده، هیچی نداشته، تلاش کرده، زحمت کشیده، کوشش کرده، درآمد کسب کرده، در یک مسیر بسیار سخت افتاده، ریاضت کشیده، قناعت کرده، سرمایه گذاری کرده، تصمیمات درست گرفته، از لذت‌های آنی صرف نظر کرده، سرمایه گذاری به دید مصرف بیشتر برای وراث انجام داده و مثلا 10 سال 5 سال سپری شده و الان به یک جایگاه بهتری رسیده. الان خونه مصرفیشو داره، ملک درآمد اجارهشو داره، سهامشو داره، زمینشو داره، میزان طلا، میزان و به اون شغلی که دوست داره اصلا تریدر بشه رسیده، یا معامله‌گر شده، یا سرمایه گذار شده، کارآفرین شده، هر آنچه که دوست داره رو بهش رسیده. تو این مسیر من این مثال رو میزنم تا این مفهوم رها کردن رو عرض بکنم، بعد ریز میشم. زمانی که به یه جایگاه قابل قبولی و اون چیزی که دوست داشته میرسه، یه گرایش به دنده عقب رفتن داره. مثلا اگر اون موقع خیلی زحمت کشیده، برای امرار معاشش مثلا وانت داشته و با وانت داشته کار میکرده، الان رسیده به جایگاهی که مثلا بنز خریده، ولی میبینی به یک مرتبه علاقه به این داره برگرده به عقب، یه وانت هم بگیره برای دلش بذاره کنار. اگر اون موقع مثلا یک کتونی میگرفته که راحت باشه باش کار بکنه و مثلا مشکی بوده تا خیلی کثیف هم نشه و اینا، الان هم میبینی باز گرایش داره یک کتونی مشکی داشته باشه. اگر اون موقع صبح زود بیدار میشده و دوش میگرفته، الان ممکنه نیاز نباشه صبح زود بیدار بشه، ولی بازم صبح زود بیدار میشه و دوش میگیره و این کار حالش رو خوب میکنه. یعنی ما در یک برهه یه سری کارها انجام میدیم، یه سری چیزها داشتیم، وقتی که میگذره به مرحله جدید زندگی میرسیم، یه گرایش به دنده عقب باز داریم. اینه که گاهم میبینید به اصطلاح بعضیا این رو اشتباه برداشت میکنن، میگن کودک درونش هنوز فعاله و کارهای عجیب غریب میکنه. این کودک فعال نیست، این هی برگشت به عقبه. این یه علت عمدهش ترس از حفظ وضعیت موجود و ترس از آینده است که نکنه دوباره برگرده به شرایط قبلی. یه علت دیگهش اینه که از چیزهایی که در گذشته داشته خیلی لذت برده، از مسیر لذت برده و خوشحال از مسیری که طی کرده و دوست داره انگار دوباره برگرده و همون مسیر رو بره. برای همین به یک مرتبه میبینید بعضیا خیلی موفق شدن ولی هنوز مثلا تو خونه‌ای که 30 سال پیش زندگی میکرده هنوزم داره زندگی میکنه، ماشینی که 20 سال پیش داشته هنوزم دارتش، دفتر کارش، کتاباش، قلمش، خودکارش، این چیزایی که مربوط به قدیمه. اگر میخواید دائما در زندگیتون موفق باشید و مسیر رو به رشد رو برید، باید یاد بگیرید رها کنید و ولش کنید. اون ماشین، اون لایف استایل، اون لباس، اون کار، اون سبک، اون سیاق، همه رو رها کنید. حتی اگه حس خوب به شما میده، حس خوب اشتباه داره به شما میده. اینا مثل سنگ به بالونن، نمیذارن بری بالاتر. اگر روش لباس پوشیدن تغییر کرده، دارایی تغییر کرده، روش زندگی تغییر کرده، اون عادتهای قبلی رو باید ولش کنی. الان اگه میخوای بیای بالاتر باید همه چی رو تغییر بدی. اگر بخوای یه چیزی از گذشته نگه داری، این پای گیره یه جا، یه وزنه حتی کوچیک باز وصله. این عادتها کلا باید عوض بشه. یعنی یه چیزی که به شدت مهمه پذیرش تغییر و این اصل بسیار مهم که بابا رها بکنید. این خیلی مهمه و این یه هنره. اگر من در گذشته
با کاغذ و خودکار تحلیل مالی و تحلیل اقتصادی انجام میدادم و تصمیمات مالی میگرفتم، الان باید بیام رو تبلت، نباید بگم اون موقع که من این تصمیم گرفتم رو کاغذ و فلان بوده، هنوزم فلانه. این عدم تغییر و رها نکردن گذشته، اون همون وزن سنگین است که پا یا به بالون چسبیده. اینا رو باید بیای تغییرشون بدی و رها بکنی و نترسی و بری دنبال بزرگ شدن و یاد گرفتن از چیزهای جدید، لذت بردن. اوه اوه اوه، این عجب چیزیه، یاد گرفتن از چیزهای جدید لذت بردن. این فعل و فاعلش رو بشین درست کن حالا. یعنی باید یاد بگیری لذت‌های جدید تو سطح جدید زندگیت ایجاد بکنی. اینو رعایت نکنید برمیگردید به نقطه اول و این یه مسئله‌ای که تو معامله‌گری به شدت انجام میشه. حالا مثالش چیه؟ مثلا طرف برای اینکه موفق بشه تو بازار بورس می اومده شرکت‌هایی که وضعیت مالی بدی داشتن رو می‌خریده که اینا به یک مرتبه تغییر بکنن. مثلا می اومده 10 تا سهم 20 تا سهم این شکلی می‌خریده، یا می‌بینه 3 تاش همه رو پوشش داده. تو کریپتو همینطور، می اومده یالان کوین رو می‌خریده، شت کوینا رو می‌خریده، میگه 2 تاش هم سود بکنه همینه. حالا به یه جایگاه به موفقیتی رسیده، نباید این کارو بکنه، باز همون کارو میکنه و چیکار میکنه؟ برمیگرده نقطه اول. خودش خرما پخش میکرده، حالا صاحب کارخونه خرما شده، هنوزم داره خرما پخش میکنه. این تایمی که داره میذاره برای این کار، علنا اون سنگ است، نمیذاره بره جلوتر. و این چون داره از اون کار قبلی هنوز لذت میبره، ممکن از کار فعلیش لذت نبره و چشش بسته بشه و وضعیت فعلیش رو از دست بده. عزیزان دلم، رها بکنید. قدیم شما کاسب بودی، مغازه‌دار بودی، الان صاحب یه هایپر شدی، حالا اون عادتایی که اون موقع داشتی دوباره داری همین کار رو انجام میدی. بابا غلطه، اینو رها کنید. شما قدیم با خیلی مشقت و سختی یه ساختمون ساختی، نصف شب میرفتی سر میزدی فلان میکردی بهمان میکردی، الان بابا رها کنید اون عادت ها رو. باز دوباره وانت هم داره میره، سیمان خودش میبره، افتخارم میکنه. این برگشتن به عقبه. یا نه من روی ساختمون سود گرفتم، برمیگردم اصرار دارم همونو بگیرم. یه ماشین داشتم خوش برکت و برمیگردم همونو باید بگیرم. یه دفتر کار داشتم برمیگردم دقیقاً همون. اصلا اینا همه این باید رها بشه، باید ولش کنی، بری جلوتر. و دائم هزینه هر چیزو بدید. آدمای موفق میدونن که اطلاعات و دانش و بینش و نگاه و جهانبینی که متفاوت از خودشونه ارزشمنده، هزینهش رو پرداخت میکنن. حالا بابت به دست آوردن اینها هزینه مالی رو نمیگم پرداخت میکنن از طریق مشاور، از طریق کتاب، از طریق آموزش. نه، هزینه اصلی که هزینه انرژی، هزینه زمان، هزینه عمر و جوانی هست رو پرداخت میکنن. اینا حاضرن هزینه رو بدن و اون چیز ارزشمند رو به دست بیارن و دوباره نباید برگردن به عقب. یعنی وقتی که شما یک خواسته ای داری که به یه سطحی برسی که مثلا یک دونه بیت کوین داشته باشی، یک عدد بیت کوین داشته باشی، رسیدی ریختی تو هارد والت، داری لذت میبری. حالا یه سبکی تریدی داشتی، یه سبک معاملاتی داشتی، یه سبک پسندازی داشتی، یه سبک سرمایه گذاری داشتی، باز دوباره گرایش داری به اون کار. این غلطه. یه تارگتی داشتی، یه حسابی رو برداری بیاری تا میزانی که بیمه میشه در کارگزاری ها، برسونی حسابتو به اونجا. یه هدفی داشتی در بازار سهام 5 تا سهم داشته باشی، هر کدوم مثلا 1 میلیارد تومان، سالی 1 میلیارد درآمد سود سهام ایجاد بکنی. این نباید برگردی به گذشته. و حالا برای موقعیت جدیدت، کار جدیدت،
دوباره باید آموزش ببینی، دوباره کتاب بخونی، دوباره مشاوره بدی و حالا دوباره باید زحمت بکشی، حالا کارهای بزرگتر. حالا اگه تغییری نیازه تغییر رو انجام بدیم. باید تلاش بکنی دائما رو به رشد، رو به بهبود، رو به پیشرفت تغییر بکنی. انسان ذاتاً گرایش داره هی برگرده به گذشته‌اش. هی میگه من تو این رستوران خاطره داشتم، فلان داشتم، بهمان داشتم، بریم این کار رو انجام بدیم. هی دوست داره هی بره بگه آقا در فلان سال فلان سالگرد بود، فلان جشن بود، فلان اینو بیایم دوباره زنده نگهش داریم. این لزوما تو بحث مالی موفقیت آمیز نیست، چون با اصل زندگی نمیخونه. چون گذشته در گذشته، شما یا آیندت، اصلا گذشته ای وجود نداره، فقط تو ذهن شماست که داری اینو زنده نگه میداری، وگرنه تو طبیعت تموم شده. اون درختی که بارور بوده سیب میداده و الان خشکیده شده رفته دیگه، اصلا تموم شده رفته. شاید یه مقدار نگاه من نگاه انسانوار و نگاه زندگی طوری نباشه، ولی نگاه آموزش مالیه و میتونم همه شما بزرگواران این رو میدونید که این نگاه صرفاً تو بحث مالی و صرفاً یه تلنگر و صرفاً یه اغراق کردن جهت انتقال مفهومه. چون مفهوم یه مقدار سخته، یه مقدار پیچیده است و شاید خیلیاتون اصلا تجربه نکردید و اصلا این حرفا شاید براتون جالب باشه یا جدید باشه یا ملموس نباشه، ولی تو آینده تجربه میکنی اگه تو مسیر درست باشی و اونجا این به کارت میاد و اونجا میبینی هزینه‌شو زودتر دادی، پس باخت نمیدی، اشتباه نمیکنی، تصمیم درست میگیری. میگی آقا من ملک کلنگی داشتم به اینجا رسیدم، حالا گرایش به ملک کلنگی دیگه ول کن، این الان باید بری تغییر بکنی. الان باید بری شرکت ساختمون سازی تو بورسی بکنی، یه تعاملی کنی، یه پروژه بزرگ. اون رویه رو ول کن، الان تغییر بکن. من میرفتم فیزیکی میخریدم، اینا رو جمع کردم، به یک مرتبه همه این طلا رو دادم فلانشو بهماشو، این دیگه ول کن. الان صندوقاش اومده راحت با یه دکمه خرید و فروش صندوق طلا تو بورس میکنی. الان کارخونه‌اش اومده اصلا میخری رشدش از سکه هم بالاتره. این رویه هی سکه بخری سکه بخرم بخور تو شکم مرغ، نمیدونم باتری خالی بذار تلفن بپیچ، دیگه فراموش کن. این تغییر رو دیگه ایجاد بکن. این لایف استایل جدید رو، دیدگاه جدید رو، کار جدید رو انجام بده. هی بر نگرد به قبل. حالا اگر میخوای جدید باشه باید هزینه‌شو بدی، باید یاد بگیری، باید یاد بگیری کجا باید خرج بکنی، چه خرجی بکنی. هر جا دیدید هر هزینه‌ای که میکنید منفعت ناشی از اون هزینه بالاتر از اون هزینه است، انجام بدید، اصلا بلا شک انجام بدید. حالا تو بحث ترید این مصداق داره. مثلا من میخوام تو بورس 800 تا سهام رو تحلیل بکنم به سبک خودم. میام میگم آقا جان بنده 8 تا نیرو استخدام میکنم، 8 تا تحلیلگر نیاز دارم، به اینها حاضرم این هزینه رو پرداخت بکنم، x ریال، x دلار، x پوند، هرچی. اینا به من این خروجی رو بدن که فقط 100 تاشو، فقط 50 تاشو مورد تایید من با نگاه من به من بگن. اگر اون تایمی که من میتونم اختصاص بدم خودم پیدا بکنم، بدم به اینها هزینه‌ای که دارم پرداخت میکنم، پس تایم من آزاد میشه، منفعتی که به دست میارم بالاتره. پس این کار خوبه. یه مقدار ساده تر مثال بزنم. من اگه میخوام برم ماشینامو ببرم کارواش 200,000 تومان بدم، اون یک ساعتی که تایم من آزاده من میتونم 300,000 تومان درآمد کسب بکنم، پس من باید برم کارواش. اگه من تو اون یک ساعت 150 تومان درآمد کسب میکنم، من باید ماشینم خودم بشورم، نباید برم کارواش. هر چیزی منفعتش از هزینه‌اش بالاتره شک نکنید انجام بدید. و اینجا به اصل زیبای برون سپاری میرسید و یک معامله‌گر و یک تریدر و یک آدم موفق برون سپاری میکنه. از مشاورین استفاده میکنه، از تحلیلگران استفاده میکنه، از اطلاعاتی که تحلیلگران ارائه میدن، نشریات ماهانه است، هفتگی، روزانه است، بستری، تلگرامی، کانالی، واتساپی، هر چی که از استفاده میکنه. حضوری، غیر حضوری، سمینار، وبینار، هر چی که هست استفاده میکنه. میگه این اطلاعات ارزشمنده. حالا بعضیا هزینه بالا میگیرن، بعضیا هزینه پایین میگیرن.
بعضیا به خاطر این دریافت هزینه شده درآمدشون و اصلا اون عشق و کارش نیست، اصلا تخصصش هم نیست، شیاد مرد که پدر سوخته. ای بابا مثبت 18 کردی ویدیو رو. بعضیا نه. حالا این دیگه میشه طیف بحثی، به ما مربوط نیست. ما کارمون اینجا چیه؟ یادگیری. این که عزیز من هر چی منفعتش از هزینهش بیشتر میارزه پرداخت کن. چرا باید پرداخت کنید؟ چرا باید اینو؟ این باز پرداخت مالی نیست اون چیزی که دارید پرداخت میکنید، پرداخت جوانیتونه، عمرتونه. این چشا چاله، این سلامتی، این مو داشتیم ما نبین نداریم. اینا سر یادگیری رفته. این عینک سر یادگیری رفته اومده، نبود. الان البته به عینک حدسم خوبه، بد نیست، ولی اینا هزینه واقعیه، نه اون هزینه کتاب و کلاس و اینا که. ولی من این هزینه ها رو حاضر شدم بدم به اون دیدگاه و جهان بینی برسم، به اون لول تصمیم گیری برسم، به اون جایگاهی که دوست دارم برسم. هزینه هاشو دادم، شما هم باید بدید و باز هم باید بدم و باز هم باید بدیم که بتونیم اون چیزی که میخوایم رو به دست بیاریم. همه چیز کاست داره. پروفسور ثقفی استاد نازنین من گفت همه چیز کاست داره، همه چیز کاست داره، کاستشو باید پرداخت کنید و باید یاد بگیرید رها کنید. برای همین میگن هر کی بخشنده است آدم خیلی موفقیه. برای همین میگن کار خیر کن، برای همین میگن صدقه بده. اصلا این فلسفه وجودیش یکی از مزیتاش اینه، از وقتی میبخشی صدقه میدی، وقتی کار خیر میکنی، وقتی رها میکنی متوجه میشی باید حالا بری به دست بیاری. این ناخودآگاه یکی از این دره حیف بود انداختی، این ناخودآگاه یکی از اصول زندگی رو داره به شکل غیر مستقیم بهت میگه اگر ببخشی حالا میخوای به دست بیاری. حالا میگه پروردگار مهربانم کمکت میکنه، چون هر آنچه بخواهی بهش میرسی. اینی که میفتی به دست آوردن رو یاد میگیری. اینی که لباسایی که استفاده نمی‌کنید رو برید ببخشید، کتابایی که استفاده نمی‌کنید ببخشید، وسایلی که استفاده نمی‌کنید ببخشید. از کارهای ساده شروع بکنید. وقتی بنده میگم یک انسان باید منظم باشه، میگم عزیز من شروع کن از مرتب کردن اتاقتو مرتب کن، تختتو مرتب کن، لوازم اداریتو، محل کارت رو منظم کن، مرتب کن. این نظم رو از چیزهای ساده شروع کن. بخشش رو از چیزهای ساده شروع کن و همیشه هر مسئله پیچیده‌ای رو مثال سادهش رو بزنید حل کنید، بعد مقیاسش رو بزرگ کنید. بنابراین از چیزهای ساده شروع کنید به بخشیدن. اگر من میرم بیرون میبینم 10 تا خودکار میخواد، 2 تاشم من دارم میدم بهش. نیاز مالی داره بهش کمک میکنم، نیاز عاطفی داره بهش محبت میکنم، نیاز دانش داره علممو در اختیارش میذارم. این بخششه، این رها کردنه، این در اختیار دادنه باعث میشه شما هی بری چیکار کنی؟ به دست بیاری. و حالا باعث میشه چیکار بکنی؟ میشی مثل طبیعت، میشی مثل تمام موجودات کره زمین. وقتی نگاه میکنی میبینی تمام موجودات کره زمین هر روز دارن به همدیگه خدمت میکنن. میفتی تو مسیر درست، میفتی در جهت اینکه هی از دست میده، هی برگاش میریزه، هی میوهاش میریزه، همه بیان استفاده کنن، دوباره سال دیگه شکوفه جدید، میوه جدید، میوه بیشتر، میوه بهتر. این میفتی تو مسیر پیشرفتش، ولی به شرطی که رها بکنی. اگه درخت بیاد بگه که ای بابا یادش بخیر ما یه دونه میوه دادیم چه لذتی داشت، بذاریم سرم یه میوه بدیم، این داره بر میگرده به گذشتهش. الان نیازهاش، خواسته هاش متفاوت شده، محیطش متفاوت شده، چون بزرگ شده، تو سطح بالاتری قرار گرفته. الان نمیتونه با اون نیازهای قدیمش سر بکنه، نمیتونه الان بیاد. الان باید بخشنده تر بشه، الان باید بزرگتر فکر بکنه، الان باید قشنگتر نگاه بکنه و حالا برای بزرگ شدن باید هزینه‌شو بده، حالا بیشتر باید تلاش بکنه، حالا بیشتر باید برگ بده، بیشتر باید هرس بشه، بیشتر باید نه بگه، بیشتر باید آره بگه به خودش،
بیشتر باید حذف بکنه، بیشتر باید کارهای بدش رو بذاره کنار، عادتهای بدش رو بذاره کنار و هزینه تغییر رو بپردازه و بپذیره که تغییر رو هم با سختی پرانتز بسته یادآوری ویدئوی قبلی. پس رها بکنید و ببخشید و ببخشایید و خیر برسونید و صدقه بدید، هم علمتون رو، هم متعلقات مادیتون رو، هم دانشتون و تجربتون و مهارتتون رو. هزینه چیزهای جدید رو هم بپردازید و دائم پذیرا باشید و این عرض آخرم پیش داوری نکنید، قضاوت نکنید. این قضاوت و این پیش داوری به فرض اینکه درست باشه بازم محدود کردن ذهنته، بازم محدود کردن دریچه نگاهته، باز هم کوچیک کردن دنیاته، باز هم نشان دهنده غروره، نشان دهنده خودبینیه، نشان دهنده جهله، نشان دهنده نادانیه. و باز هم در حوزه جبر بازی نکنید، در حوزه اختیارات بازی کنید. اینا هم یادآوری شد. براتون بهترینا رو آرزو میکنم. دوست دارم این مباحث روانشناسی بسیار بسیار قشنگ رو یاد بگیرید و از همه مهمتر تو زندگی اصلاح کنید که اثرش رو تو معامله‌گریتون ببینید. اگر میخواید معامله‌گر موفقی تو بازار بورس، تو بازار کریپتو، تو بازار فارکس، تو بازار طلا، تو بازار مسکن، تو هر بازاری باشید، باید این کارهای قشنگ رو بیاموزید، باید این تغییرات قشنگ رو انجام بدید. کم کم میخوام بخش استدلال آموزش منطق رو خدمت شما بذارم. یک مقدار پیچیده و سخته، اما به شدت دوباره هم تو زندگی هم تو معامله گری موثره. خداوند مهربان یار یاورتون باشه، زیر سایه پروردگار مهربان. خوشحال خندان و شاد باشید عزیزم.